قالب بندی ستون نسبت به قالب بندی دیوار برشی خیلی راحته. به طور مثال ما میخوایم یک ستون 40 در 60 قالب بندی کنیم. ابتدا ما میایم توی کنج 5 در 5 قرار میدیم. پس توی 4 تا کنج میایم قالب 5 در 5 رو قرار میدیم. بعدش اینجا یه قالب سی میخوایم چون 5 سانتی متر اینور و 5 سانتی متر هم اینور توسط قالب کنج پوشش داده میشه. پس اینجا قالب سی گذاشته میشه. اینجا ما قالب 50 میذاریم و این 5 سانتی دو سمت هم توسط قالب کنج پوشش داده میشه. پس قالب 50 داریم، قالب 30 داریم و 4 تا کنج 5 در 5. توی ستون پایین اگه ما بخوایم کنج 5 در 5 رو قرار بدیم، اینجا با یه قالب 60 داشته باشیم که باز با قالب 50 و قالب 10 رو کنار هم دیگه بذاریم. توی ستون بهتره که ما قالبامون یه تیکه باشه، یعنی قالب 50 و قالب 10 دو تا قالب دو تیکه قرار ندیم. پس میایم به جای کنج 5 در 10 میذاریم، یعنی این قسمت رو 5 میذاریم، این قسمت رو 10 میذاریم، این ورم 10. خب دو تا 10 تا که میشه 20، از 70 کم میشه دوباره 50 میمونه. پس میشه قالب 50 اینجا قرار دیم. اینجوری قالب وجه‌های ستونمون یه تیکه میشه. چون وقتی قالبمون دو تیکه میشه احتمال این که ستونمون موقع بتون ریزی در اثر فشار بتون شکن پیدا کنه خیلی زیاده. حالا جلوتر توی فیلم هم این اشتباهی که ایجاد شده رو بهتون نشون میدم که توی یک از ستون‌ها اومدن قالب دو تیکه اجرا کردن و پشتبندشون کامل نبوده و باعث شده قالب شکن پیدا کنه. بهتره که قالبمون یه تیکه باشه. حالا اگه نیاز شد ستون ما قالب دو تکه ببندیم، یعنی ابعاد ستونمون دیگه خیلی زیاد بود که مجبور شدیم قالب دو تکه ببندیم، باید توسط پشتبند خیلی خوب اینو مهار کنیم که توسط فشار بتون شکم نکنه، یا در نهایت توسط بولت ها به این وسط ستون رو مهار کنیم که معمولا خیلی کم پیش میاد بخوام وسط ستون رو با بولت مهار کنم. برای قالب بندی ستون ها هم دقیقاً عین قالب بندی دیوار برشی باید رامکا اجرا کنیم. همونجوری که تو این تصویر میبینید رامکا در هر دو سمت ستون اجرا شده و بعد قالب میاد به این رامکا میچسبه. این قالب بندی ستون میبینید که ما اینجا کنج 5 در 5 داریم و در دو سمت قالب 50 داریم. اینجا این ستون دو تکه اجرا شده، یعنی ما قالب 25 داریم اینجا و قالب 15 داریم اینجا که این ستون مثلا دو تکه اجرا شده. از همین درز دو تکه بودن قالب ممکنه شکم کنه، پس حتما با پشتبندهای این ستون به صورت کامل بسته بشه. پایین ستون اگه بتون ما خیلی ناصاف باشه و قالب تراز روی بتون کیپ نشه یا بسته نشه منفذش، شیری بتون موقع بتون ریزی ستون خارج میشه. وقتی شیری بتون خارج بشه سنگدون‌ها باقی مونه و پایین ستون کرمو میشه. بنابراین برای اینکه شیری بتون از قالب بندی خارج نشه میان پایین ستون‌ها رو گچ میزنن. منتها نکته‌ای که باید دقت کنید این گچ به داخل قالب نباید نفوذ کنه که کمی سخته و بعضی از ناظرین این موضوع ایراد میگیرن. دلیلشون هم اینه که وقتی گچ داخل بتون قرار بگیره، چون گچ وقتی آب جذب میکنه پف میکنه، اون بتون مقاومت کافی رو نخواهد داشت و این گچ هم شما دارین جایی میزنین که بیشترین نیروی بارشی ستون در اونجا ایجاد میشه، یعنی پای ستون. بنابراین خیلی از ناظرین که خطشون هم کاملا درسته ایراد میگیرن این موضوع رو که پای ستون ها رو گچ نزنید. سعی کنید موقع بتون ریزی فونداسیون دور آرماتور ستون ها که میخوان مالکشی کنید و بتون فونداسیونتون رو صاف کنید کاملا تراز یک دست باشه که بعدا این درز ما بین بتون فونداسیون و قالبتون خیلی کمتر بشه. بعد از اینکه قالب بندی رو انجام دادیم، برای اینکه بتونیم قالبمون رو تراز کنیم یا شاغول کنیم، میان تکه چوب هایی رو با طول مشخص اینجا قرار میدن. این چوبی که اینجا میبینید یک ریسمان کار بهش آویزون شده و در قسمت پایین ریسمان کار هم میان یک وزنه یا ترازوی سنگینی قرار میدن یا همون خود شاغول قرار میدن که این ریسمان کاملا آزاد و رها به صورت آویزون اونجا قرار بگیره. حالا ما میایم اون قسمت بالای ستون رو از خود قالب تا این ریسمان کار، حالا هر جایی که این ریسمان کار قرار دادیم، مثلا تو فاصله 20 سانتی متری اندازه گیری میکنیم، پایین ستون هم میایم اندازه گیری کنیم. خب قاعدتا باید از این لبه قالب تا ریسمان کار ما همون فاصله 20 سانتی متر باشه و اگه کم و زیاد باشه این ستون باید به سمت داخل یا بیرون حرکت داده بشه تا این شاغول بودن ستون رعایت بشه. هم این سمت ستون رو شاغول میکنه هم سمت دیگرش، از هر دو سمت باید ستون شاغول بشه و بعد هم که شاغول شد این جک هایی که پشتش قرار داده شده کاملا صفر میشه و توسط گچ مهار میشه که دیگه تکون نخوره. اینجا هم این شاغول کاملا میبینید که از این بالا تا قسمت پایین فاصله ریسمان تا قالب در قسمت بالا و در قسمت پایین باید با هم دیگه برابر باشن.
برای قالب بندی ستون ها اگر قالب شما دو تکه هست یا ارتفاع ستونتون زیاده یا ابعاد ستونتون بزرگه، بهتر از این پشتبندهای یوغ استفاده کنید. در واقع یوغ به این شکل لوله میگن، همونطوری که میبینید این دوتا لوله به صورت عمود بر همدیگه جوش داده شدن. خب این یوغ ها در دو سمت ستون میان با همدیگه توسط گیرها به ستون بسته میشن که این کمک میکنه ستون موقع بتون‌ریزی شکم پیدا نکنه، چون ابعاد ستون بزرگه، ارتفاع ستون هم زیاده، موقع بتون‌ریزی بیشترین فشار بتون هم در قسمت پایین ستونه و باعث میشه این قالب شکم پیدا کنه. اگه قالبتون هم دو تکه بود که حتما با این یوغ‌ها یا این پشتبندها رو اجرا کنید. اینجا الان شما قالب بندی کامل ستون رو میبینید که بعد از اینکه کاملا شاغول شده توسط این جک ها مهار شده و ستون آماده است برای بتون‌ریزی. دقت کنید در قسمت پایین ستون ما دو تا یوغ نزدیک به همدیگه داریم و در قسمت بالا فاصله‌شون بیشتره و اون قسمت بالا هم که دیگه نیازی نداره چون فشار بتون اینجا خیلی کم هست. اینجا قالب هم دو تکه بوده، بنابراین باید حتما این پشتبندها یا همین یوغ‌ها به صورت کامل اجرا بشن. اینجا الان قالب بندی ستون ها شروع شده. توی مرحله آرماتور بندی ستون ها بهتر آرماتورها رو تا جایی که میتونیم شاغل کنیم و اینجوری کج نباشن، هرچند توی مرحله قالب بندی میشه اینا رو درستشون کرد. ستون‌هایی که این گوشه هستن گاهی وقتا میشه دور تا دورشون رو قالب بست، ولی گاهی وقتا سمت دیوار رو نمیتونیم قالب بندی رو انجام بدیم. اگه تا جای ممکن جوری باشه که بشه دور تا دور ستون رو قالب بندی کرد خیلی بهتره، چون مهار کردنشون راحت تر. ستون‌های وسط هم که همشون رو میشه دور تا دور قالب بندی کرد و مشکل بابت این موضوع نداریم. سخت‌ترین جای قالب بندی اون ستون کنج هست که توی قسمت راه پله قرار داره و سقف راه پله پوشیده نیست، بنابراین باید موضوعات ایمنی رو خیلی اونجا رعایت کنید حتما. قالب کنج 1.5 متری، قالب وسط که استفاده شده 2 متریه. این تفاوت اختلافی رو باید حتما توی قالب بندی رعایت کنیم تا پیچیدگی و تابیدگی توی ستون‌ها اتفاق نیفته. یعنی قالبامون به طور مثلا کنجا رو 1.5 استفاده کنیم و قالب وسط 1 متری استفاده کنیم. این قالب ستونی که اینجا قرار داده الان اون سمت دیوار رو ما نمیتونیم قالب بندی کنیم، بنابراین باید با فوم یا یونولیت اون قسمت پوشیده بشه که شیری بتون خارج نشه. وقتی این اتفاق میفته مهار کردن قالب‌ها خیلی مهمه، چون یک وجه ستون قالب بندی نشده. برای اینکه بتونیم مهارش کنیم و قالب موقع فشار بتون جابجا نشه، میایم با این سیم هایی که الان اینجا میبینید به آرماتور طولی ستون میبندیم قالب ها رو. یعنی عین دیوار برشی ما میایم اسپیسر یا فاصله نگهدار قرار میدیم تا کاورش رعایت بشه و با سیم از سوراخ پانچ قالب وصل میکنیم به آرماتور طولی ستون. الان اینجا میبینید اسپیسرها گذاشته شده تا کاور رعایت بشه و توسط سیم قالب بندی قالب ها به آرماتور طولی ستون مهار شدن.
توی قالب بندی سو میبینی که از کنج 0 استفاده شده و کنج 0 باعث میشه که این لبه بتون تیز بشه. اما در وجه دیگر این ستون قالب کنج 10 در 5 استفاده شده و باعث میشه که یک هلالی در کنج بتون ایجاد بشه و بهتره تا جای امکان هم از کنج 0 استفاده نکنید. اینجا همون تیر میان طبقه‌ای که ما بین دو تا ستون هست و برای راه پله استفاده میشه میبینید که قالب بندیشو یک مقدار باز میکنن، آرماتورهای انتظاری آرماتورهای اصلی اون تیر رو قرار میدن و بعد ادامه کار قالب بندی و آرماتور بندی و تیر توی مرحله آرماتور بندی تیرها و سقف اجرا میشه.